این شیرینیای شکیل و مجلسی رو مثل آب خوردن درست کن. با اکوکوک همراه باشید. 2.5 لیوان آرد سفید و نصف لیوان کره آب شده رو داخل یک کاسه بریزید و با هم مخلوط کنید. یک عدد تخم مرغ، نصف قاشق چایخوری وانیل، یک قاشق چایخوری بیکینگ پودر اضافه و مخلوط کنید. یک سوم لیوان آب بریزید و هم بزنید. با دست ورز بدید و خمیر رو جمع کنید. روش رو با نایلون بپوشونید و نیم ساعت توی دمای محیط استراحت بدید. سطح کار پودر نشاسته ذرت بپاشید. خمیر رو بذارید، با وردن بازش کنید. پودر نشاسته ذرت بپاشید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. به این صورت 4 تا بزنید. دوباره با وردن باز کنید. مرحله تا زدن و باز کردن رو 3 بار تکرار کنید. دفعه آخر خمیر رو نازک باز کنید. با کاتر ستاره یا مربع قالب بزنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه؟ وسط هر ستاره با انگشت دست سفیده تخم مرغ بزنید. سه تا ستاره رو به این صورت روی هم قرار بدید. داخل روغن داغ بذارید. وسطش رو فشار بدید تا بیشتر به هم بچسبه. یه طرفش که سرخ شد برگردونید تا طرف دیگرش هم سرخ شه. بعد از روغن خارج کنید. روش پودر قند علک کنید. با شکلات هم وسطش رو پر کنید.
اینم از بافت جذاب و تردش. خودت دستورش رو به همه پیشنهاد میدی، بس که خوشمزه است. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.